با هم رفت. الان نمید. Ja, Elena. لاستیک هم کشید. بسه مامان دیگه دست برنکن. دیگه دست برنکنه بابت سود. زینب بله ما پرونده منت برداشتیم. آره کوره نبرا بیارش بالاست میکنه سامنم کوره نش او بالا یه شماره من چی خامش بعد هم خونتونش نرسو به زورم ناره بی دست نگیرو دیش که به چی رو دیده آخه گوشی من بیا از طرفه خاله میشه کنه بشتی بیپر دکتر یه شماره دام اگر نمی باید آقا باش تردو بیده خانم
پرونده وقت برده بچه که من قلبش بیچه خماسن با هم رفت الان نماسن نه بچه حالا ناراحت نباش. الان بچه ها میبینن ناراحت هم میشه. سال شماره ذخیره چرگونه و شماره را پاچ کنیم میذاشتی هم بذارم. برند باسته نمیشود خاله نمیشه شو داره. نه میشود نیم تریکه نزدم اسیتی ولی نه همش میشود خودم میشورم اکرام دوریستم همون من اکرام میشیم شوی بر قدیمه نباید کامل نشه. آی اصلا حوصله هیچ کاری ندارم نمیشه. حوصله اینجاش کوتاه مثلا ضربه بذار من بشورم. دست دانه ساعت دست دانه بری آنه بوان ساعت بری آنه بوان به سرما میخوری.
Verdi ne ama o? Sen ne ama o? Gerçekten iyi oluyor. Egon برو سرما کنی. Bayağı bir süreydi. Mesela bunlar iyi hamur bayağı bir ساحل سرما کنی. لازم uyardı. Lazım uyardı. خاله شهین کیه؟ داره ایمانه خواهر شوهر صاحب هرچی بدبختی میچشم همه دوستش شهین چنه هلا خواد بگادان و ایمانتی کردی نونا الان هم شرایطی هم که بخوام با شهین بس که نمیخوام همین چنه فقط پیده
رفتم تشد بکنم رضایت بیم چه خشو هم مقصر بیم خاله جواب بده. جواب بده در رستوران. آقای بخاطر الو فرما سلام فرما تا بهتری نه چی بهتری پیرچه نه کودیا چه مثلا کود دادگاه سی خطی بقی دوزی در غازیان و بینا در سکان ما گویم هرچی دادگاه گوی شما سرخ تو خیمه داری؟ دادگاه بری؟ بعد با من بیمارستان بیام اصلا خبر نداشتم چی بود قانون وقتی نارم چی بکنم هم جواب من باید با آن جر بکنیم من غیر از اینه نارا خاله خیلی بیا جر که بیا جر کن بیا خمه بکش من هیچی نارا که بدون بکن کار ناری بخوام حال نارم حال من خون نیست حوصله نارم خداحافظ در روز بستری بیونم و دادگاه محسن صحابی زنجم نزنم و بچیم الو سلام خوبی؟ شرمنده بزنم بیام ایگم پرونده محسن صحابی دوش برگزار بی؟ خب یعنی باید چه خوش مقصر بی بازم محسن باید دیه نبده؟ و هر شاهد بیارم چه شد حالا باید چه بکنم با مخوام حالا خونه بی روز بیمارستان بستری بیمارستان خبرم ناشتم که چی رو بی یعنی هیچ کارش نیبو بکنی؟ رضایت بسونم یا باش گرش میتونم رضایت بسونم ها؟ باش شرمنده بزنم بخش خدا دادگاه محسن نگه برگزار آخر ایمان و هدفی که داشت برست اگه چه شاهد داشته بود چه نداشته بود بازم باید دیگه نبیده محسن دیگه شم خیلیه دیگه نصف دیگه کامل یه انسانی خاطر چه کلیه شما دست نابودت کنی ایمان چیز برابر روز میان
پیله بیارم بدم تنها راجعی که برای رضایت چه بسونم دیگه خیلی تون زنزه و مگه پیله خواه خالصه من میخوام برم خونه درس کنم هر وقت کار داشتی زنگ بزن نه خب میترم وریسان بشینم ده بچی بره تاکسی هم زنگ الو سلام تاکسی ماشین داری؟ آدرس سرهنگ 11 کلاس ده کار نداری؟ من میخوام برم خونه درس کنم برای عزیزم بزامن میرم با ماشی من دارم تاکسی میکنم الو سلام تاکسی بزامن از مامان تشکر دست در نکنه عزیزم ساعت رفیقت چی او بردم هدف واضح خود آمده نباشتم آمده نباشتم باش بعد خودت بده سلام برات شاید برم خواهد پای تحسین کنم گفتم همچی دادگاه رو همون انجام میده باید بابا سختم بالا چیدم صحبت کنم برم میام دادگاه دری زنین در چند ممکن آمده یعنی تو درا به پامکن درارم بیارم برا گوشی نبدارم برا بگو زن زنم اکنی سن تقلیم گوشی نبدارم Dansa ganito. Asa. خب دوباره بخونش ببین چه داره خب یعنی چه؟ یعنی گفت سایمان یه کتابی داره بگو خب 28 تا صفحه داره
فرض کن این کتابه 28 تا صفحه داره. خب؟ خب حالا ادامهش اگه چه؟ آفرین. 25 تا حساب کن. خب خب الان 20 تاش بره 20 تاش برده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 چند تا لباسا 5 خب حالا تفریق شعر بنویس تفریق تفریق یعنی چه؟ تفریق گفتیم یعنی چه؟ آفرین خب بنویسش این رو بنویس 25 این رو بنویس 25 خب منهای چند بود؟ ماشین نوشتی ماما؟ ساحل ساحل من خودیم آیو بریسم ساحل خودیم خانه؟ ها؟ خودیم؟ بلو سمزم؟ هفتاد و 72 تا خوب خواستید میرسید